10 قبر مخفی شما باعث بی آبرویی سقیفه شد. در وسط کوچه آمدی که بگویی لعن بر آن کس که به ناحق خلیفه شد. فراموش نمی کنی تا آخرین لحظه بی شما از اون دوتا راضی نبودی. فراموش نمی کنی روزه توی کوچه رو، گوشواره و سیلی و جای اون کبودی. به بچه ها میگم که برا فرج دعا کنن همیشه. به بچه ها میگم که آقا نیاد هیچی درست نمیشه.